روزانه 100 فایل 200 فایل 300 فایل منتها ما مسیرش میفهمیم که روز از کجا مسیر راکت معلوم میشه که یا میزنه یا جنوب میزنه شرق میزنه. باز ما مسیر خود اون روز خود با اصطلاح بچ میکنیم از راکت زیر راکت نباشیم. تصادف که راکت میاد سر بام یک خانه میخوره. بام همسایتان. بام یک خانه از ما طرفتر. در داخل بام راکت میخوره و در اونجا یک همسایه ما همین قالین خود آوار کرده که هفته بگیره. این راکت که میزنه قالین میبره قالین امروز راست تا زمین میره و در داخل خانه انفجار میکنه. که خوشبختانه که هیچ کس در اونجا آوار نشده بود راکت. قالین هم پایین میره. قالین غار میکنه و پایین میره. امروز راکت یک جا میره. دیگه یک خاطری ما بود که خوب ساتری میکردن اونا. من نمیفهمم میگم من تکراری هم هست که مثلا یکی از دوستا گفت همین راکت سرشانه وقت سرشانه خود میبان باز از بس که کابل هم ندیده بود یک تعداد میگه همین کابل کدام طرف است تو میخوردی طرف باز میگفت اون طرف است اون طرف هم میزدن بانک شنیده بودم سر مرکب میموندن در کوه بلند سر مرکب میموندن یک شارت میکنن مقصد فکر میکنن که فهمیه داشتن که روزانه 100 راکت 50 راکت فایل کجا میخوره کیره میزنه مهم نیست کیره میخوره چقدر یک خانه دیگه ما خانه سیاکاشون کوچی هم داشت خانه اون دوک میشش حکیمیشون خانه حکیمشون می کوچی و یک بچه بیچاره در موتر سوار بود او وقتایی بود که قانونی سر وقت سرایش گرفته بودن من چسبکی مونده بودن من دبرایش مونده بودن راکت گویا در سرویس میخوره در سرویس همین بچه کم سایه بود حکیم نام داشت بسیار بچه جوان بود دور از شما باشه همسایه شما بود او داخل موتر انفجار میته راکت و تا شبخانه نمیرسه بیچاره شهید میشه گرچه دیرشون اینجا نبود چون جنگو بود و رفتن نمیتونستن دمی تپه که اینجا معلوم میشه تپه شیرپور شیرچور شیرپور او وقت شیرچور حاله بله در اینجا دفن کرد و از یک همسایه دیگه ما که آخر خانه است و خانه اصلیشون شهید بود و منتقلین داخلی بودن که از اثر جنگ بالایسار زیر اثر او طرف جان او طرف دیگه حمله میشد نفر که در سرک میرفت یا میزد و میزد این دقیقش نبود که نفر کی است و کل منتقل شدن کل فامیلشان یک پدر شده و جمانده بود پدرش تنها محافظ خانه بود که دستکای خانه رو و چوبای خانه خود نگاه کنه صرف بگمو خاطر بچه ازی در بگرام بود در بگرام سایمسته بود در میدان اوی بگرام کار میکنن که راکت میاد بغل خیمه وقت بگرام شده بود در بغل از او میخوره و بیچاره شهید میشه باور کنین اونجا که جنازه رو آوردن در خانه 3 روز او رو در گازش از شش آوردن گاز نظامی بود وقت موتور 3 روز زنده بود در گازش از شش آوردن در خانه 3 روز منتظر مان که بابیش از شهید تا اینجا بیاد تا شهر بیاد یعنی شرایط ناگوار بوده که پدر از این خانه که ببره سرتفای میشه بالای سال و گونه ازی که یک انسان باید بکشه دیگه دقیقی نبود که مخالف ماسی موافق ماسی شهرنشین است این شهروند از کوچه است یا اهالی بین که بریم اما ایجامون باز بالاخره سیرز بود موافق شدن که جنازه رو ببرن دمی تپه مقابل ما چی نام داره پیشنی دمی تیرش یک نام جوی قلاوچکان اوچکان بله قلاوچکان اما جالبتر است که نمیاله هیچ کس نمیگه که ما جنگ کردیم هیچ کس نمیگه که ما آدم کشتیم والا من چی بگیم اگه خداوند شاهد است و تاریخی قضاوت میکنه که کی چی کرده به مردم خب درست است که مردمایی که واقعا می‌جنگیدن به خاطر مردم خود به خاطر صلح و آزادی او جانای خود از دادن و یاد از اونا شاید باقی بانه جاودان بانه میشه اما تاریخ ثبت میکنه بله این میشه که ما اگر طرف قرار نگیریم این میشه که بانه بر تاریخ که تاریخ چی شاهدی میده ما در چند برنامه خود یادآور شدم گفتم امروز اگر اینا زور دارن میگن که ما این کار نکردیم و زور دارن و محکمه نمیشن فراموش نکنن که یک روز فرزندانشان یا امی یتیما امی صغیرا دست به یخن فرزندای از اینا تاریخ فراموش نمیکنه حتما ما یک مربوطیت مایز میسازه اما یک تعدادش هنوز دنباله رو و موک خشونت هستن موافق هستم شما کسایی هستن که راه پدر خود در راه مثبت در راه راست اونا تعقیب میکنه و ادامه میتن و بچه‌ها از اینا که نواسای از اونا میشه و ادامه خواهد دادن اما هستن کسایی که به بدنامترین شکل در وقت زیست کردن
عمل کردن و بچه‌های زو به افتخار نام پدر خدمت میکنن. راست این جای تاسف است بر ما و شما. بله خب ماما کدام قسمت ها بود مانده بود از ما و شما؟ آقای ترجی بود. اینی خانه آقای ترزی رو میبینیم. نه اول از ترجی بود. باز عبدالله حیدرزاده. اول آقای ترزی بود بعد از او عبدالله حیدرزاده. خانه ترجی دگام است. پیشتر دگام است. خیر پیشتر میریم اما اینی نقشم بگوین بر ما. اینی خانه این خانه از دکتر بود. از دکتر نام بچه زبیر بود. خودش فکرم رفته دیگه اما فکر میکنین حالا از خودشان است یا فروختن؟ نه حالا خریدن. نمیشه فروختن؟ فقط اینی یک دو بسویش نگاه کردم. دیگه چه فروخت. کوچه هم وضعیتش خراب از این منطقه. بسیار جوهر میدونیم دیگه. هرچند شهر نو باید پاک باشه گفتن پاک است. شهر نو وقت نو میگیم دیگه نو باید باشه. حتی جویا باید پاک باشه. اصلا خانه است که مردمای اصلیش نیستن. این به کرایه داده شده. شاید عمل داخل از این که مؤسسه آمده باشه یا کم دفتر خارجی باشه دفتر لوکال باشه. این کمک کم توجهی کردن راستی در قسمت نظافت شد پیدارا و یایش جور نکردن. اما کسایی که خودشون مسئولی اصلی هستن نفرایشون است بود نظافتش صحیح بودن. بله حتی بیل میگیرم ما خودم شخصا شارولی زنگ میزنم یک 10 زنگ بزنیم اینا که زنگ 11 یک نفر پیدا شه که متأسفانه خبر بیاره 20 روز ما خودم رو تیار میکنم جوشر میکشم در بیرون کد میکنم بدون اینکه شهرم یا باشه بالا کی است که در کجا میکنم ما خودم کد میکنیم باز خوش شد باز میریم میگیم بیا دو کراچی برای تیار کردگی ماندیم هم کراچی روان کنم باز یه رکشای خود یا یک موتر خود روان میکنه که دو کراچی رو میبره انتقال میتن و خانه دیگه همکاری کار داره ما نمیگیم که تنها این کار شارولی است کار فرد مردم باید باشه کار فرد این خانواده است که سعی می‌کنیم که ما شارولی باید کمک کنیم. بله خب میایم سر خانه کدام خانه رئیس شرکت قند است که نام بچه‌ش قند شیرین بود نه اونو دیگه اون دیگه این از رسول مزار خب امیسار یا مازم یادم یا مازم یادم است فروخته دیگه والا فروختم واسه یا خریدم از مجموعه مزار هستم این بلا مزار هم نجور کردم بلا درست نه و اینی خانه مقبول اینی دستراست قدیمی است خانه انجینر خرید گرفتین؟ او ما گفتم نه رایمی درباره اینی خانه بگوین هنوز مورچه قدیمی است این نعیم بچه کسی بود نعیم جان خانه نعیم میشانه این خانه نعیم شان است این خانه رئیس شرکت قند است که بعدم بچه‌ش قند شیرین بود نام بچه‌ش قند شیرین بعد سگی نام مقبول بودن نام قند شیرین مونده بود بچه‌شان مقبول بود بچه ما خوب است شرایط نیستن اگر نه اختطافش میکردن دیگه ای گپا از افغانستان درباره این خانه بگوین برام این خانه است کی است؟ ترزی این می خانه ترزی است. این ترزی چی کاره بوده؟ یک خو محمود ترزی بود. او ترزی خونه بوده. او ترزی برادرش بود این برادرشان پس فامیلای از اونا بوده مقصد. اما این خانه را حتما فروختن فعلا از خودشان نیست. خانه را هست از حالا از خودشان است. خودشان افغانستان نیست خارج هستند. تا یا کرام میدن و شما از سابقه دارای شهر نو هستید. بله دقیقاً در جنگا کجا بودین؟ والا در اینجا شاید مبالغه نشه که بگوییم در خود جنگا در 40 سال جنگ است یک اصلا ما مربوط به نوعی هستیم که بیمارو مربوط نوعی همیشه شهرنو یک خانه دیگه ما اصلی ما زاده ما در بیمارو شده بیمارو خب که خانه‌های گلی که بنچه است دوجه تولد شدیم باز می جنگای افسر شد کودتای افسر که انقلاب افسر میگفتنش انتقال کردیم دیگه بنظمی شد و مردم رو میبردن پدر مسای مذهب بود دکتر تر بود باز ما منتقل شدیم در اینجا سال 59 و 60 ما اینجا اومدیم از سال 60 دیگه ما زندگی میکنیم تا میل را و شاید اگه مبالغه نشه اولین فامیلی سیم جای نرفتیم در می خانه ماندیم دو بار بم افتید بم در سر تپه میخواست یک نیرو در سر تپه بود میخواست رو بزنن باز اون نخورد متاسفانه که در سر دواخانه خورد در جنگای داخلی دیگه جنگای داخلی اونجا دواخانه حسینی نام داشت در سر از خورد و چند نفر که کسایی که دوا اومده بودن و شهید شدن 5 6 نفر دیگه که در داخلش کار میکردن اونام شهید شدن تکه تکه شدن دست میافتیم پای میافتن بسیار
دمی جالب چیز که کاکای میشن از کارتی نو در خانه ما ماجر شدن. ماجر داخلی داشتیم ما. 3 اتاق داشتیم، 3 فامیل میشتیم. یک کاکای ما از کارتی پروان آمده بود. یک کاکای دیگه از کارتی نو آمده بود. و یک بچه کاکای ما از بیمارو میدان اولی راکت میزدن. او از اونجا چون زیر راکت بودن نزدیک میدان خانهشون ما در خانه ما 4 فامیل در 3 اتاق. 4 فامیل در 3 اتاق. نمیکنیم به شمول تاکاو. خدا بیچاره ما خود گرفته بودیم. و دو بار که وقتی که بم انداختن ما تقریبا دعوا آواز میشنویدیم چون بسیار خاموش هوای بسیار فضای خاموش بود. تقریبا پرواز میکردیم تقریبا جنگی بود. باز ما شنیدیم که بم انداخته خانه میشینه. کلی که زیر خانه میشه. باز ما میبریم وقتی که تقریبا آواز میشنویدیم ما میبریم بیرون در پدر کوچه میشتیم. به خاطر اینکه اگه بم سر خانه بفته خانه سر نشینه. دیگه جالبش بسیار است که ما هیچ جایی نرفتیم تا اگر خانه سرتان میشه شما در پیاده رو میبودین اگر مستقیم بم سر خودتان خدای ناخواسته می آمد. دقیقاً ما امروز زندگی خود بازی کردیم. خدا ما خود فریب میدادیم. دقیقاً نه فریب هم نمیدادیم چون امکانات نداشتیم. بعد یک ایده داشت میگم ما از وطن خود پاکستان میرم چون دکتر نظامی بود. یعنی مفکوره پیش بود هم تربیت بود ما با وطن خدمت میکنیم. و اون وقت میرفت طرف شب خودی 4 سال بود وظیفش. میرفت وقتی راکت میومد بعد به دیوار خود میگرفت. راکت چیو تاثیرش تیر میشه بعد ادامه میداد. پیاده میرفت. از روی تپه پیاده طرف 4 سال میرفت وظیفه خود. و اینمی ایده یادو باعث ما جای نریم. جالب چیزی است که همسایه ما 5 6 خانه اجازه میشد یک موتر لاری کلانه از اون پاکستانی هم میاد 5 6 کوچ بگیریه و زوری و ناله بسیار یک نومیدی رخ میداد کلی میرفت طرف پاکستان همراه ما با مخی میکرد حتی ما رو دلداری میدن که خیلی شما برید ما خانه میگیریم ما کار قبول نکردیم گفتیم برو چی بود دیگه میجاستیم خداوند خودش نگاه میکنه دیگه این اولین خانه هستیم که تا هیچ چیز به ما نشد و ما میجا بودیم دمی کوچه خوب است که صحتمند است تو. تشکر. این خانه از یک ساز بود که به نام محفوظ محبوب معروف اولاده عزیز و خانه نفروختن تا الان خانه‌شون هم مانده است. معلوم میشه از دیوارایش خانه بسیار قدیمی است که سابق است خانه‌ش. در گزارش قبلی هم گرفته بودیم یادم است. فقط تیر شده بود. شکل کوتی مانند است. این خانه از وازم نام این شکل خانه کارتچار از کاکا جانا خانه قدیمی به این شکل بود بیشتر. بیشتر خانه نمکی برای مای پشت بوده و سرش آین چادر بوده به این شکل. تانک در جنگا تانک جنگی بعد یک گپ زمین یاد میاد همین طوری که ما این موتر داور خورد بله اینجا یک گروه اومده بود افراد مسئله مالیشه رقم نمیفهم مربوط کدام اعضا بود چون اعضا نامشون نمیگیریم این خانه رو به کرایه گرفته بودن این خانه رو به کرایه گرفتن نیمه کوچه و سر کوچه نظامی شده بود یگان تانک ساخته بودن تانک زنجیردار بردیم تانک که زنجیر داشت امروز او بود با یگان دفعه میرفتن در عملیات و یگان فایر میکنن یا باز خانه ما کلش تکان میخورد تا خاکای خانه بلند میشد خانه رو هم کرا گرفته بود خانه رو کرا گرفته بودن پوسته جور کردن مثل که مکاتب تاکسی کردن اکثر مکاتب کمر که شبیه نظامی شده بود باز اون آدم‌ها عملیات خود میکنن منتها امن‌ترین نقطه یکی در کابل وقت شارنه بود و یکی خیرخانه کارت پروان هم نسبی خوب بود شارنه و کارت پروان خیرخانه امن‌ترین خاطر اگر راکت میخورد از کارت نو بچ میشد از کارت پروان بچ میشد دورتر میومد بله در شارنه میخورد بعد خیرخانه بیخ نمیرسید شاید مگه میرسید بسیار وقتش کمتر میبود سیفترین امیر لیسی مریم که امروزی ما شما که بازار شده و یک دشت بود و اکثرا بسیار کلان بود مردم منتقلین داخلی که رفتن اینجا مثلا خودش منصب می بود یا خودش یک انجینر می بود در اونجا میرفت کچولو میفروخت در این سرک خودم همکارای خود زیاد شده هستم که میرفتن بین گلدان سرک و کرچیا که من نبودن کچولو پیاز میفروختن و بوره میفروختن ما خودم 2 دفعه رفتیم شاید بر شما جالب باشه وقت برنامه‌تون نگیرم طرف چوراسیاک بود یک بازار مارکت داشت که طرف ابرای کابل مواد اولیه از جا می آورد مواد اولیه چرا مواد اولیه قطع میکنن سر مردم این نهایت جبر به سر مردم کابل داخل مردم کابل مواد خوراکی نداشتن ما در بایسکل رفتیم یک بوجی آرد از 2 قسمت کردیم 2 قسمت به خاطر که یک بوجی مکمل نمیماندن در راک میبینن یا سر چپا میکنن بسیار بی‌رحمانه هر کسی که بود وقت زمامدار وقت حالا که ادامه که ما انقلاب کردیم ما حکومت آوردیم این گپا اما آدما خطاب میکنن بچه‌ام لفافه دیگه که آرد اگه زیاد میبود یا روغن اگه زیاد میبود رو چپا میکردن به اندازه یک خلطه میموندن به مردم بیاره ما بسیار خوشبخت بودیم که با یک بوجی در 2 قسمت آوردم تا خانه را چون خود ما خمیر میکردیم اینجا نان میخوردیم در خانه پخته میکردیم برق و گپا اصلا نبود برق کس نمیشناخت کل مسئله طبخ و گپای ما روی آتش بود دیگه این یک شرایط بود ما هیچ چیز نمیگیم دیگه ما دیگه خداوند میفهمه بازم همون گپ وطنی میگیم که اگه سیال بودن و نه دلشان جالب چیزه که مردار خوب چیز نمیگه فقط مرد میرفت مثلا اگه وقت موضوع تنظیم بودی بود کسی که ریش می‌داشت در اونجا یک گروه دیگه میگه تو ریش داری
باز این طرف اگه ریش که امروز ریش خود میاد بازی میگفت که تو چرا ریش نداری. یعنی مردم بسیار متعجب شدن که مگه اینجا ریش ما تراشیده باشه چیز نمیگه در دو سنگ آسیار مانده بودن. اگه در اون منطقه برم بدون ریش باشی باز وقت یک بسیار یک ریسک کلان میبرتن. بسیاری تصمیم گرفتن که نیم ریش میمونم نیم ریش نمیمونم. اگه این گفت که برازی اگه هم گفت برازی این بچه یک جو کار هر دویشان خفه نشن. و جالبش اینه که مردم تیل میوردن از مواد خوراکی فوق العاده ارزان نصف قیمت دیگه دو چند قیمت. اونجا میوردن هم تقریبا کسایی که برای خانواده میوردن برای خانواده بسیار عادی بود اونم میوردن و کسایی که برای تجارت خود میوردن در مقدار کم بلندتر شده اونجا اخاذی ها بودن در بوسا از ما یک مقدار پیسه برشون میدادن مثل باردر واره باز میوردن در بازار کابل در خیرخانه اینجا میفروختنش. بالاخره زندگی خیلی سخت بود. بسیار سخت. خانم‌ها میرفتن در سر میفهمی وقتی که مردم میرفتن برای گرفتن مواد در سر خود یک خلطه میوردن همین خلطه‌ای که آرد گفتم یک خلطه اجازه بود. خانم‌ها میرفتن بسیار اذیت آزار خود تبعیض میشدن. در جنگ بند میموندن تفلکا و خانم‌ها در جنگ بند میموندن چون پس راه برگشت نبود اونجا یک دیمزنگ بود دست دیگه در چلستون اینجا و تا که چراسیا میرفتی شب‌ها رو میموندن برای خلطه آرد خود در بغل پوستا میموندن یا در کرد خود میگرفتن در یک جای دیگه تا اینکه باز فضا کمک امن میشد باز دوباره حرکت چهارراه تا کابل در سه شب یک خلطه آرد میرسید. یک خلطه آرد میرسید در روزای امن می بود در حالت مسیری که روان می بود در اون ساعت جنگ نمی بود بسیار عادی میرفتیم میآمدیم شاید 1 ساعت 2 ساعت میرسید با پیاده یا با ترانسپورت بسیار محلی عادی و یا حیوانات یا بایسکل اگر در مسیر را میرفتی و یک چیز امرت می بود یا از این طرف خالی میرفتی یا از طرف امرت یک چیز می بود تو مجبور می بودی به خاطر اینکه جنگ آرام شود و مرمی نخوری امرت یک خلطه آردت یا امرت پیپ روغنت یا امرت پیپ تیلت تو مجبور بودی که اونجا یک شب خود میگرفتی یک شب اونجا خود میگرفتی که رو امن میشه با صبح میام حرکت میکنی شاید که پای مرتعید کنن گپا خیلی جالب است اما خداوند دیگه چون این روزا رو تجربه چون این وقت نبیه که باز این روزا رو ما تجربه بکنیم چیزی برای گفتن دارین؟ والا برای گفتن یک خانه می که بسیار دوستی پرون زنگ زدم این خانه فریجانشان است. کدام قسمت است؟ یعنی من نفش منظور بالا اونو قسمت تا اونجا میریم که اونام خفه نشن. ما گزارش های ما قسم بود که ما منطقه ها را معرفی میکردیم. از منطقه های بزرگ آمدیم سر ایستگاه خورتر ساختیم. بعد از او ایستگاه هم خلاص شد کوچه به کوچه رفتیم کوچه به کوچه هم خلاص حال خانه به خانه شد. حتی یگان تا زنگ میزنن کاش که ولد مولی محمد را مدینه آشپزخانه که ما را میگرفتین دیگه هیچ میگه ولی اون کندوگه کارد ما را میگرفتین. جالب است بله چیزی دیگه بسیار سخت است. چیزی که در این وقت توقعات زیاد خود بود منتها در بیرون امکان بفهمم که خانه‌ای که مثلا دست نخورده یک خانه اینجا تیر شدیم گلی بود بله دیدین دست نخوردم شکل یک کوتی مانند بود و عین شکل یک گلخانه گرد می داشتن و یک سالن دراز پالیش متصل به اون بود یک دارای دراز که باز هم در سالن اول می‌درآمدی و گلخانه متصلش می‌بود. ما خانه شما رو تصویر گرفتیم در حالت قدیمش نمانده دوباره جور کردین. ما دوباره جور نکردیم ما یک بازسازی کردیم یک به اصطلاح امروز که یک لشمش کردیم یک رنگ روغنش کردیم یک گلگل ملگل بله همون تاکا سابقه است همون نقشه سابقه است منتها مقدار پیسه انگاف کار داره که آدم به شکل امروزی آپارتمانکی جور کنه که چندین منزل باشه. این خانه میگم مربوط به حضرت ها میشد. بله بسیار جای کلان است. بسیار سایه کلان است. وقت کسایی که زمامدار حکومت بودن چرا خانه سایه کلان میگرفتن یعنی که اینا به خود حق میدادن. یک کوچه دیگه هم کوچه دیگه است که سرک ریز گرفتن بردارتر حتما یک روز میریم. ببین او خانه سردارا بگیم یا خانه حکمرانا کسایی که در وقت داود خان و ظاهر شاه خان اونا کار کردن و شورنه اسکیت شد اگر دستیس امروزی می بود حکومت امروزی بود خودم چیال میکرد اما اینا کردن که سایه کم کلان گرفتن اما در داخلش نقشه شارولی بدون اینکه کدام تخلف داشته باشن و یک کار دیگه کردن که سرک بردارتر گرفتن سرک خود بردارتر گرفتن اما به مفاد ماست اگر وقت میفهمیدن کلی بردارتر میگرفت به مفاد کلی می بود هم موتر زیاد جوی میشه و هم اعزام نمی باشه دیگه معلومات بیشتر که برادر ما میتونه. این تصویر خانه فریجانشون گفتین؟ خانه فریجان خودش در جربانی تصویرهای از اینا را داریم و شما خانه حضرت ها را گرفته بودین کوچه را کاش اما کلگی شکایت کرد از حضرت ها هیچ خبر نه به شما اومد نه به من اومد هیچ کس شکایت نکرد کس نگفتن کجا زندگی بگن کجا است درباره از اینا اگر کسی چیز میفهمه در رابطه به خانه حضرت ها یا از خانواده‌شان حتما تماس بگیرن برای ما جالب است. از کیا؟ از حضرت ها در کابل هستن؟ نه در ایرات هستن یا از حضرت ها ایرات هست در ایرات زندگی میکنن پیلا؟ در ایرات زندگی میکنه خب همه از همون ایراتی ها هست اما حضرت نیستن این تعمیر بسته از حضرت است از حضرت های
هرات. ایران رستوران امروزی بله، که در بله. اون طرف سرک است. بله بله دیدیم. او امروز اینا لینک فامیلی دارن، ارتباط دارن. میشه که بر معلومات بیشتر از اینا طالب شون. خیلی خوب. گفتنی است؟ گفتنی نیست. تشکر میکنم از خودتون اینجا از کامرمند ما تشکر میکنم از لطف مهربانی شما که زحمت کشیدین. انشالله که شهر نو خلاص کردیم این بخشا را. خیر باشه. دیگه نمانده. شما چیز گفتنی دارین؟ زیاد تشکر از منجان از زحمت کشی شما که من یاد بود که از شهر نو قدیم و شهر نو فعلی به ما جای افتخار است و یک روزی می‌دارم که این خاص از طفل شروع تا بزرگ ما می‌بینیم در جنگ تولد شدیم که بریم سال جور میشته باشیم ما سرتفیت شدیم خلاص شدیم بچه‌های ما در میاد روز هستن که سال شب امیدوار هستیم که این نسل ما خلاص ما هیچ بر نسل آینده ما بتونیم که یک فضای سال‌آمیز دور از دغدغه دور از چوکی طلبی قدرت طلبی اشخاص متعهد کسایی که واقعا میخواد بر وطن خود خدمت کنن نه به جیب پول خود اون یک آدم سرکار شون و یک امیدواری باشه که برای آینده خود به بسیار یک دید بسیار وسیع بسیار روشن ببینیم. تشکر. از شما ایزا همچنان تشکر که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودین از شهر نو از کوچه جامعات. اقسم بگیم. شما چیز گفتنی دارین حتما به ما کامنت بکنین ما انشاءالله در برنامه ها یا گزارش های آینده در نظر گرفته و گزارش به خاص شما آماده میکنیم. وقت خوش خداحافظ.